به امروز VLAN میخوانیم. VLAN is a logical grouping of network user and resources connected to administrative defined port on a switch. یک logical grouping of network users logical یک منطقی grouping میکنیم network user یا resources که یا همین network user ها که هستن connected هستن connected به administrative port میگن یعنی administrative defined port یا عضو VLAN یک است by default on a switch یعنی کل یوزر ها connected on یعنی کل یوزر ها گمینه یا کلش connected به switch the administrative defined port connect هستن. شما چی میکنین؟ اینی میکنم یوزرهای کامینیتیو یوزرهای که به همین administrative defined port connect هست یا شما logical grouping میکنین مثلا بخش VLAN تیار میکنه VLAN 2 بخش مثلا sales VLAN 3 بخش مثلا بخش management یک logical grouping of چیز network user است که connected هستن connected to چیز administrative defined port on a switch. صحیح؟ خب a switch can be configured to support single or multiple VLANs یعنی میشه configureش کنین که سپورت کنه یک ویلان میشه عضو ویلان یک باشه کل پورت ها یعنی کل یوزر همین کلش کانکتد به یک ادمنستریتیو پورت باشه ادمنستریتیو دیفایند پورت باشه یا میتونه عضو مولتیپل ویلان ها باشه یک مثلا چند پیسی عضو ویلان 3 باشه چند تاش عضو ویلان 5 باشه 4 باشه صحیح است یعنی میتونه که سپورت کنه سینگل یعنی one or multiple VLANs each VLAN become its own broadcast domain یعنی each VLAN کاسته is own subnet است it is own LAN است یعنی شبکه دیگه است نمیتونه فریم سند کنه یعنی یک LAN مختلف است یک ارقامش یک LAN است و یک یعنی مثلا هر VLAN کاسته یک LAN است خود VLAN کاست virtual LAN است یک LAN virtual است. خب یعنی its own broadcast domain است یعنی its own LAN است its own subnet است یعنی شبکه خودش است یعنی نمیتونه که مثلا بخش سلز باز به بخش منیجمنت چی کنه فریم سند کنه نمیتونه فریم سند کنه وای که عضو سیم VLAN است وای که یعنی the different VLAN از اون نمیتونه که چی کنه همین پکیج سند همین فریم سند کنه وای فقط میتونه که فریم سند کنه که آن سیم VLAN است یک VLAN است VLAN are created یک VLAN مثلا دو کامپیوتر که عضو VLAN مثلا دو است و میتونن فریم سند کنن این وای که باز عضو مو سیم VLAN نیستن نمیتونن فریم رای کنن باز باز ببینین کار میکنیم پرکتیکال VLANs are created ببینین چطور created میشن by configuring a switch to place each port in a particular LAN چطور VLAN created میشه که configure میکنین a switch to place each port یعنی each port ها را یعنی پورت ها را عضو VLAN های مشخص میسازیم عضو مثلا VLAN یک گفتم VLAN دو by default خب VLAN یک هست شما میشه VLAN های دیگه تیار کنین اینو یک چطور که تیار میشه شما اونمو پورت ها را عضو اون VLAN ها میسازین اینتو configured اینتو created میشن VLAN یک is one of the factory default VLANs این default VLAN است VLAN یک که پیش از پیش VLAN created شده you cannot delete or change the name of VLAN یک نمیتونید دلیتش کنی یا چی کنی نامش تغییر بدهیم by default all port on a switch یعنی by default all port های که on a switch است member چیست member هم VLAN یک هستن انتل تایی که چی کنی تغییرش بده که مثلا 24 پورت سویچ که عضو ممبر همون VLAN یک هست میشه تغییر بده مثلا پورت یکش یا پورت 7 تاش عضو یک VLAN تیار میکنی باز او را عضو مو VLAN میسازی. خب بریم این تو کارش میکنیم. خب اینجا پیشتر گفتم switches forward frames between devices in the same VLAN یعنی سویچ ها فوروارد میکنه فریم ها را بین دیوایس هایی که the same VLAN هست وای که the different VLAN هست نمیتونه بینن اینجا گفته they can't forward frames and they can't transmit frames between different VLANs وای که different VLANs هست و نمیتونه که frames ها رایی کنه transmit کنه دو قسم VLAN هست virtual LAN هست که static است و dynamic است static شکستم configured by administrator که خودت میری و راحت میکنی و static است و که dynamic است کنم چیستم dynamic خود گفتم که all port ها by default all port ها member چیست هم VLAN یک است create new VLANs and assign them port new VLAN ها create میکنیم و برش port assign میکنیم
این پورت اد میکنیم براش اساین میکنیم. خب چطور اساین میکنیم؟ این تعریفش اونم قبل خلاص شد. کانفیگریشنش privilege مود میریم، global configuration مود، بازو create VLAN که create کنیم چی نشته میکنیم؟ VLAN مثلا VLAN ده create VLAN ده and enter VLAN configuration mode for destination. خب این VLAN ده رو براتون create میکنه. بعد اگه میشه name هم بتین name cells میتونیم مثلا assign a name to VLAN نام عطف میکنین به VLAN. length همون name تام کسته length توش که چقدر کرکترز باشه. آپ تو چقدر کرکتر میتونی؟ از 1 تا 32 کرکتر. VLAN 20 به می ترتیب تغییر کن. نام چی میتونه؟ مارکتینگ. امور حرفاش کرکترها چقدر باشه. و VLAN 20 هم تغییر میکنه برای مارکتینگ. VLAN 30 هم تغییر میکنه برای چی؟ ریسرچ. و بعض اگزیست چنین از این VLAN مود ها. و بعد از هم شما برای این اساین کنین پورت ها به این VLAN. پورت اد کنین به اون VLAN. و پورت ها رو به اون VLAN بسازین. خب این کدام مود میرین؟ خب بینی انترفیسز میره. خب انترفیس 5 6 میره. 5 الی 6 دیگه انترفیسز میره. شما میفهمید دیگه به انترفیس که میرفتین. و بعد سویچ پورت اکسس VLAN دانشته کنین که این VLAN ای پورت همین پورت 5 الی 6 هم. عضو VLAN چی میسازی؟ عضو VLAN 10 میسازی. ممبر چی میسازی؟ VLAN 10. assign this port to VLAN 10 چی میکنه این پورت؟ عضو VLAN 10 میسازه. این رنجش هست. شما فقط همه یاد داشتین که بک سینگل انترفیس برین. برای رنجش که میرین انترفیس رنج نشته کنین. سویچ پورت اد کنین. VLAN مثلا 20 عضو VLAN 20 میشه و این ترتیب VLAN 30 خلاص. و چند چیزی که از شو VLAN display VLAN information شو میکنه. شو VLAN brief کاست display VLAN information brief مختصر معلومات همین VLAN براتون میده. دوم کامندش که از show VLAN ID 10 اما display information about VLAN 10 only راجع به اون VLAN 10 only براتون معلومات میده. show VLAN name cells که نشته کنین display information about VLAN named cells only راجع به اون VLAN cells براتون معلومات میشه. ID شو نشته کنین یا name cells بتین. ID و VLAN نشته کنین یا name شو نشته کنین. و no switch port access VLAN کاسته چی میکنه؟ remove port from VLAN 5 چی میکنه؟ امی پورت کاستی او را از زمو VLAN 5 ریمووش میکنه و پس او را باز در VLAN 1 ادش میکنه. سیستا no VLAN 5 براتون ریموو میکنه from VLAN database. و copy running config startup minus config کو میفهمین save the current configuration and in RAM. و switch port mode access کسی نیره میاد بگین this sets the switch port to access mode. این switch به چی set میکنه؟ به access mode set میکنه. access mode کسی یک switch تو another switch connect میکنه. یکی access link است یکی خب این رو باز پاسان خیلی باشه کار کنیم. خب ترس بین هم رو کار کنیم. یک سویچ میریم هم یک سویچ بیاریم کار کنیم. سیز بختر که براتون سخت نشد باز دیگر روز سخت‌تر شو کار میکنیم. سیستم بچه امروز هم سارش یاد بگیریم. 4 کامپیوتر میارم بس است. خب اینجا کلیک کنین enter enable VLAN database نشته کنین. یا فقط VLAN شما چی بده؟ VLAN database نشته کنین. خب در کدام مود برین؟ خب all the comments میبینید VLAN هستین یا میشید VLAN database نمیدونین. خب VLAN چند کریت میکنین؟ شو VLAN اول بگین اف اگزیت میشیم سگن شو VLAN از اگزیت نشد اگزیت بگو شو VLAN. میبینی؟ VLAN چیست؟
کل پورت عضو چیست؟ 24 پورت عضو همین ویلن است. ویلن برین تیار میکنیم. تا دو ویلن تیار میکنیم به نام سیلز و منیجمنت. نوشته کنین ویلن چند؟ ویلن مثلا بله؟ ویلن 10 میتم یکشون 20 میتم سیست؟ ویلن 10. خب برین در ویلن دیتابیس برین یا از این مود برین در کدام مود؟ ویلن 10. ویلن 10 که رفتین بعد از او چی کنین؟ ویلن 10 را براتون کرید میکنم. خب نام میتیم برای چی میتیم نیم سیلز بتم سیست؟ ویلن چی؟ ویلن 20. نیم چی میتم؟ منیجمنت بتم سیست؟ خلاص ویلن کریت شد. آن آل شو ویلن بگین درشته نی 10 سیلز 20 منیجمنت. خب نه پورت ها میکنیم اینجا متوجه بودیم پورت ها دیگه نبود. کل پورت ها کس کجا شد؟ ده اینجا پورت ها میکنیم. خب اینی ببینیم که چند است. اینی را 01 است و اینیش هم 03 است. این دوتا را عضو ویلن چند میسازن؟ عضو ویلن 10. و اینی کامپیوتر عضو ویلن چی میسازن؟ 20. آفرین. این چند بود؟ 01 بود و این 03. خب چی نوشته کنیم؟ باشه دقیقا انترفیس چند هست؟ همون ویلن انترفیس 01 بود سیست؟ و نوشته کنیم سویچ پورت port access switch port access میشه اگه شما یادتون رفت کامنت شما بدین. حال خیر switch بتین switch port access ویلن چند؟ این رو بسو ویلن 10 گفته میسازیم. انتر بزنین. این هم شد انترفیس 03 شو میریم 0 3 این رو عضو کام ویلن میسازیم. این هم 10 میسازیم. 3 نه انترفیس 02 میریم 0 2 این عضو ویلن چند میسازیم؟ عضو ویلن 20. انترفیس 4 عضو ویلن چند میسازیم؟ 20 دیرم. خلاص این خواه شد. سیس این خواه بود. نه یه تست شام کنیم عملی ببینید. به ای پی میتم. این عضو ویلن چند بود؟ ویلن 10 بود. این ای پی یک بیخی سبنت دیگه میتم 10 یا مو سیم ای پی میتم مهم نیست یا خیر 10 میتم 10.0.0.1 سیس 2 مثلا 10.0.0.1 ایش نتنال مهم نیست. خب پولیش هم میتونم 20 0.0.2 10.0.0.3 20 دات 0 دات 3 سیستم 3 خب پنگ کنین پنگ مثلا 20 دات 0 دات 0 دات 2 رو پنگ کنین پنگ میکنن دختری یاد هستین ویلن هستن میبینه پنگ میکنن اما در رو نمیکنن 10 دات 2 دات 2 رو پنگ کنین چنده؟ میکنن؟ فقط گفتم وای که میتونه فورورد کنه فریم که در سیم ویلن است وای که در دیفرنت ویلن است نمیتونن چی کنن؟ این فریم سند کنن فهمیدین؟ یک سوچ دوگان بیارم که خوبتر بفهمین بیارم؟ که خوب دقیق بفهمین خیلی باشه یک سوچ دوگان بیارم اینجا یک تا میارم دو کامپیوتر باید زیاد نه یک تا دو تا میره کنکت میکنم
خب ایره چند میتونم آی پی 10.0.0.4 20.0.0.4 خب و بعد از آن اینجا بریم این کار کنیم. چی نشته میکنیم در کامپیوتر نداریم در سویچ. بله عضو ویلان 10 میتر سویچ پورت اکسس ویلان 10 انترفیس پیش عضو ویلان 20 صحیح است نه؟ یک چیز کمانده بچه ها که این کاماند آخرش از شما باید اینی مود اکسس نشته کنین. سویچ مود. خب مود اکسس هم کار را میکنین. اینی رو باید اینجا ترانک آن کنین. یک اکسس لینک است که اکسس لینک گفتم یک دیوایس تو سویچ کانکت میکنه. یک دیوایس اینی فلحال چیزی بای دیفالت هم اکسس لینک است یا که یک دیوایس تو سویچ کانکت میکنه. اگر از سویچ تو انادر سویچ کانکت میکنه شما باید ترانک آن کنین. ترانکش میکنین؟ او غیر فعال. غیر فعال است. حالا من از این یک رو پنگ کنم پنگ آن نمیکنه باشه. خب ترانک او چیز است نه گفتم باید ترانک لینک آن کنین. 10.0.0. مثلا 4 بود اونجا کامپیوتر یعنی نمیکنه. باید ترانک آن کنین. نمیکنه دیگه. سیس اینجا ترانک آن کنم. در اینجا ترانک آن پورت چند بوده می باشیم 5 از بخوام 5 از او اینجا غلط کردم من اینجا بخاطر اینی چند است اینی خیلی باش ایرم از بین میبرم ساده ایرم از بین میبرم کانکت میکنم. ایده یک کانکت شد که 10 دادم یعنی عضو ویلان 10 است. این هم عضو ویلان 20 است که این یک است 0 1 است انترفیسش از این چیز پورتش یک است از این دوستن به او خاطر گفتم. خب همین یعنی این عضو ویلان 10 ساختم این عضو ویلان 20 اینجا نه این 3 شد چند است 3 و 5 اینجا باید ترانک آن کنه. انترفیسش چند بود 0 5 سویچ پورت access trunk mood trunk میگیرین. چی؟ مودشه؟ trunk میگیرین. فهمیدین؟ در اینجا برین در اینجا باید مودش trunk بگیرین. انترفیس چند بود؟ 0 3 بود. switch port mood trunk انتر. خلاص حالا پینکو ای بخاطر که ترانک مود ترانک است ای ترانک لینک است. ترانک لینک چی میکنه؟ یک سویچ تو انادر سویچ کانکت میکنه. این سویچ ها ببینید اونجا این سویچ ها نیست که سویچ ها یک پورت داره و پورتش ترانک میگه. کاملا کامپیوتر رو کانکت میکنی یا سویچ ها رو کانکت میکنی. کیبل از یک پورت داره پورتش ترانک نشته است. اونم ترانک لینک چی میکنه؟ یک سویچ تو انادر سویچ کانکت میکنه. به این خاطر این ترانک لینک نداره. کلش پورت است. میبینی اینجا ببین کلش 24 پورت است. ترانک لینک نداره. به خاطر پورت ترانک نداره که مشخص پورت ترانک. به او خاطر من چی کردم؟ ترانک اینجا آن کردم که این سویچ تو آن در سویچ دیگه کانکت کنن. بای دیفالت که گفتم از چیز اکس لینک است که اکس لینک یک دیوایس تو آن در سویچ کانکت میکنه. خب آل پینکو ببین پینگ میکنه. آل پینکو میکنه. ببینید من براتون چی میگم بچه‌ها. عنوان درس چی بود؟ یک لاجیکال گروپینگ آف چی بود؟ نتورک یوزر بود لاجیکال گروپینگ کردیم یعنی گروپینگ منطقی کردیم یوزر را بخش ماشون منیجمنت بخش سلز و که چطور که می ویلان هم کریت کنیم پورتات کنیم. مثلا خود ویلان که از ورچوال لان است صحیح است نه پورتات کنیم. مثلا
پورت 1 پورت 3 را عضو ویلن 10 ساختیم، پورت 3 و 4 را عضو ویلن 20 ساختیم. وای که گفتم در سیم ویلنز وا میتونن چی کنن؟ پاکت امی فرندز فارورد کنن. وای که در دیفرنت ویلنز وا نمیتونن دیگه. این مهم نیست که آی پیش یک چیز بدیم. آی پی شما مثلا مختلف دارم، ولی به این خاطر نگویم که آی پی از این مختلف است خوب بیاز نمیکنه. نه. سکن ما آی پی از این امو چیز میتونه. اینی کامپیوتر عضو ویلن چند است؟ 10 یا 10. اینی عضو ویلن 20 بود. متوجه بودین؟ سک آی پی از این 10 میتونم. آی پی از این 10 میتونم ببین. 7 میتونم. سیسته؟ اینا میکنه پینگ. بخاطر که دیفرنت ویلن هستن. آفرین. حالا سک ما اینمی از اینی ایده پینگ کنم پالوشه. چند پینگ کنم؟ 7 بودنی؟ پینگ کنم میکنم؟ بخاطر دیفرنت ویلن است. بخاطر چیز گفتم چی نخورین. میبینم پینگ نمیکنه. ایره نمیکنه. اما اینیش هم میکنه. این بخاطر این دو تا سیم ویلن هستن. اما این نبود. این ویلن 20 بود. پالیش چند است آی پیش؟ اینی آی پی از این 3 آفرین. وشاب گالا اینا متوجه هستی؟ چند میتونم؟ 3 را پینگ میکنه. میبینی؟ فهمیدین درستانه؟ اینه می درستان بود. بس امروز همه قدر.